لوله مکش و هیدر مکش هم باید عایق بکنیم و این کار باعث میشه که سوپرهیتمون هدر نره، افزایش سوپرهیت نداشته باشیم، تعرق نکنه، برفک نزنه لوله ها. خب خیلی کمک ها میتونه به ما بکنه. بعضی وقتها مشاهده میشه طراحی به صورتی هست که امکان برگشت مایع رو به وجود میاره. خیلی جاها هستش که مایع مورد میتونه تله بشه و مایع مورده به یک کمپرسور برگرده. خب اینها رو هم باید دقت بکنیم بهش در زمان طراحی و لوله کشی. تو زمان خاموشی باید توجه بکنیم که مبرد میتونه به کمپرسور برگرده. فرض کنیم سه تا کمپرسور داریم، یکیش داره کار میکنه و دو تا از کمپرسور خاموش هست. اون یک کمپرسور دیسچارج میکنه و گاز متراکم شده ارسال میشه به خط دیسچارج. از طریق لوله های دیگه کمپرسورها میتونه به کمپرسورهای خاموش برگرده و در زمان خاموشی و سرد بودن کمپرسورها کندانس بشه، دبی و حجم بالایی از مورد اونجا کندانس بشه. تو لحظه استارت میتونه لیکوید همر ضربات مایع به وجود بیاره و باعث پدیده اسلاگینگ بشه و قطعات مکانیکی به شدت یا سیمپیچی آسیب ببینن. خب برای این رفع این مشکلات هم ترتیب هایی سنجیده شده. تا اونجایی که ممکنه، اول اینکه لوله دیسچارج باید پایین تر از خروجی دیسچارج کمپرسور باشه. این کار باعث میشه که برگشت مبرد به کمپرسور کمتر بشه، جلوگیری میکنه از این کار. یه نکته بسیار مهم، اگر ما تو خروجی هر یک از کمپرسورها یه شیله یه طرفه بذاریم، اون وقت دیگه مشکل برگشت مبرد رو نخواهیم داشت دیگه. اون موقع دیگه مبرد نمیتونه به سادگی برگرده به کمپرسور. لوله دیسچارج هم از بالای هیدر وارد خط دیسچارج میشه